آیا این دوره جام به خونه برمیگرده؟ توی دوره قبلی تیم ملی انگلیس در آستانه بردن یورو بود برای اولین بار، اما موفق به بردن اون نشد. امسال اما بیش از هر زمان دیگه امیدوارم به بردن یورو و ما توی این قسمت از سری برنامه‌های یورو 24 قصد داریم که تیم ملی انگلیس رو با علیرضا نجاتی با هم بررسی کنیم. انگلستان کشوریه که همیشه خودش رو پیشرو و بهترین میدونه و همیشه خواسته دنیا رو تحت سلطه خودش داشته باشه. همین که یادگیری زبان کشور اونها امروزه تبدیل به یک الزام شده نشون میده که اونا چه تأثیری توی فرهنگ کل دنیا دارن. انگلیس مفاخری مثل چارلز داروین، ویلیام شکسپیر، آیزاک نیوتن، چارلی چاپلین، وینستون چرچیل و الکساندر گراهام بل رو داشته که هر کدوم به یه شکلی دنیا رو متحول کردن. البته انگلیسی ها فقط توی زمینه علم و هنر مدعی نیستن. انگلیس خودش رو خالق و خاستگاه بازی زیبای فوتبال میدونه و حالا هم لیگ برتر این کشور جذابترین رقابت فوتبال باشگاهی دنیا از دید خیلی‌ها شناخته میشه. با این همه انگلیسی ها 58 ساله که نتونستن جام معتبری رو به خونه بیارن و نمیخوان توی یورو 2024 این حسرت طولانی‌تر بشه. فتح یورو 2024 هدفیه که انگلیس میخواد با رسیدن بهش ثابت کنه توی این دوران آقای فوتبال اروپا و دنیاست. خب آیتم معرفی کشور انگلیس رو با هم دیگه دیدیم. الان وقتشه که با هم به بررسی ستاره‌های شاخص انگلیس توی این تورنمنت بپردازیم. قبلش یادتون نره که کانال طرفدار پلاس رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. علیرضا، ستاره تیم ملی انگلیس توی این تورنمنت کیه؟ انتخاب ستاره انگلیس یکی از اصلی‌ترین چالش‌های ما تو کل این برنامه بوده، چون این فصلی که الان تموم شد هم هری کین هم جود بلینگهام عملکردشون در حد مدعیای توپ طلا بود. یعنی یکیشون رو اگه کنار بذاریم خیلی واقعا سخته. انتخاب تو کیه؟ من میگم هری کین. چرا؟ چون که هری کین با وجود اینکه جام نبرد با بایر مونیخ و اصلا هم تقصیرش نبود، یه فصل خیلی خوب از نظر انفرادی داشت مثل فصل‌های قبلیش توی تاتنهام که اون ثبات همیشگی و کیفیت همیشگی. حالا همینجا من وسط حرف یه نکته رو بگم. الان راجع به هری کین که داریم موضوع رو میگی، خب از هری کین انتظار میره که توی بازی جلوی رئال مادرید در واقع تو نیمه نهایی چمپیونز لیگ با خودش نشون بده. خب ولی شما نمیتونید. توی تاتنهام هم همیشه نمایش خوبی داشته، همیشه بازیکن بزرگی بوده، ولی خب انتظار میره که تو همچین بازیایی در واقع خودش رو تاثیرش رو نشون بده، کاری که مثلا لواندوفسکی هم شاید خیلی توش موفق نبود جز یه سال. خب با این استدلال خب جود بلینگهام هم جلوی بایر مونیخ، آره جلوی بایر مونیخ خیلی خوب ولی خب بود بلینگهام تو نیم فصل اول به خصوص ستاره اول رئال بود. خب ما داریم راجع به تیم ملی صحبت می‌کنیم و اول از همه من بگم که هری کین کفش طلای اروپا رو گرفت. این خیلی مهمه، نشون میده که حالا واسه مهاجمی که توی بایرن داره بازی میکنه خود میدونه که خیلی چالش نیستش. حالا هر بازیکن توی اون سطح، ولی خب الان نزدیکترین بازیکن به توپ طلا وینیسیوس و بلینگهام در واقع که شانس خیلی بیشتری دارن. من میگم که امثال دکلن رایس و جود بلینگهام خودشون امیدوارن هری کین توی یورو یه کاری برای انگلیس بکنه، یه گل مهمی بزنه. حالا خب دکلن رایس که نمیشه حالا واقعا کنار بلینگهام گذاشت که حالا میگی، ولی خب بلینگهام تو این فصلشون داده که حالا اون بحث گیم چنجری که حالا میگیم داره واقعا اون نقش. حالا تو خیلی از بازی‌ها یه تنه در واقع کار واسه رئال بدون مهاجم نوک در آورد، بهترین گلزن رئال شد تو فصل. یه سری دلایلی که من کین رو انتخاب کردم و بگم، این که توی روزهای سخت انگلیس بهترین بازیکنشون بود، همیشه براشون گل میزد، نقش رهبری داره توی تیم ملی، واقعا بازیکن بزرگی، یعنی همون امثال بلینگهام هم ازش حساب میبرن توی تیم ملی. اصلا شکی تو اون نیست، ولی اینکه حالا به قطعیت در واقع بشه گفت بعد هری کین توی تیم ملی فقط یه مهاجم گلزن نیست، عقب برمیگرده به خط هافبک و همون بلینگهام و سایر هافبک‌ها کمک میکنه تا موقعیت بسازن و بازیکنی که در خدمت تیم بازی میکنه اون نقش رهبریش توی تیم ملی هم خیلی مهمه. به خاطر این همه سال زحمتی که با انگلیس کشیده، آقای گل جام جهانی شد و کلی افتخارهای دیگه مثل تبدیل شدن به آقای گل تاریخشون، به نظرم این کردیت رو باید بهش بدیم که ستاره اصلی و هری کین بدونیم توی اینجا. حالا ستاره به کنار، پدیده انگلیس رو فکر می‌کنی کیه؟ گرت ساوتگیت بازیکن جوان زیاد دعوت کرده، چند نفر از کریستال پالاس رو دعوت کرده که بازیکن‌های جوانی بودن توی این فصل لیگ برتر، عملکردشون خوب بوده. انتخاب من بدون شک
کول پالمر، کسی که توی چلسی اون فصل بدی که داشتن تک ستاره تیمش بود، توی مشارکت‌های گلزنی یعنی گل و پاس گل 42 تا مشارکت مستقیم گلزنی داشته. آمار خیلی عجیب و خفنی هست در واقع. و اینکه بهترین بازیکن فصل لیگ برتر بین بازیکن‌های جوان شد و پدیده فصل لیگ برتر هم لقب گرفت. به نظرم جایگاهش فیکس نیست چون مهره تهاجمی با کیفیت زیاد داره انگلیس، اما اگه بازیکنی نشون میده که چه بازیکن خوبی از اون کیفیتش توی چلسی و میتونه توی یورو هم نشون بده. والا قهرمان غیر منتظره رو اگه هری کین انتخاب نمی‌کنی بازم قهرمان غیر منتظره کیه به نظر؟ نه کین که کاملا منتظره است، ولی با توجه به اینکه انگلیس خط هافبک و خط حملهش خیلی قوی هست و همه چششون به اوناست، من به نظرم قهرمان غیر منتظرشون توی دروازه است. همیشه جردن پیکفورد. همیشه نسل‌های طلایی انگلیس که خیلی هم بهشون امیدوار بودن، اون نسل جرارد و لمپارد و دیوید بکام اینا، یه دروازه‌بانی بود مثل پول رابینسون و دیوید جیمز که کارشون رو خراب کنه. اما جردن پیکفورد دروازه‌بان مطمئنیه، توی 30 سالگی خیلی پخته است، کیفیت خیلی خوبی داره، توی تورنمنت‌های قبلی هم همیشه در واقع کار رو برای انگلیس در آورده، خیلی خوب ظاهر شده. من فکر می‌کنم که پیکفورد توی مراحل بالای یورو میتونه کاملا به کمکشون بیاد و البته که یکم بازیکنیه که دروازه‌بانیه که قدر نادیده است، یعنی دست کم گرفته شده چون که حالا توی باشگاهی توی اورتون بازی میکنه، خیلی بازیش به چشم نمیاد، اما به نظرم قهرمان غیر منتظره حتی توی فینال دوره قبلی هم جلوی پنالتی جورجینیو واقعا پنالتی حساسی بود که گرفت ولی باز نتونسته موفق شه. در کل هم توی پنالتی ها هم توی جریان بازی خیلی دروازه‌بان خوبیه. به نظرم قهرمان غیر منتظرشون توی این تورنمنت پیکفورد. مرسی علیرضا. خب الان می‌خوایم با هم دیگه یه آیتم ببینیم از مسیر انگلیس تا یورو که چجوری سه شیرها به یورو رسیدن. برمیگردیم راجع به مربی تیم ملی انگلیس با علیرضا نجاتی صحبت می‌کنیم. انگلیس تو دور مقدماتی یورو 2024 در گروه نسبتاً سختی قرار گرفت. سه شیرها با ایتالیا، اوکراین، مقدونیه شمالی و مالت همگروه شدند، اما عملکرد اونا توی این گروه فشرده خیلی خوب بود. اسمش رو انتقام تمام عیار نمیشه گذاشت، اما انگلیس تونست ایتالیا رو دبل کنه تا این دو برد مهم مرهمی باشه روی زخم فینال یورو 2020. انگلیس با 6 برد، 2 مساوی در دور گروهی با 20 امتیاز به یورو رسید و به خاطر عملکرد خوبش توی سید 1 قرعه کشی قرار گرفت. انگلیس که فقط مقابل اوکراین و مقدونیه شمالی به تساوی رسید، حالا توی دور گروهی یورو باید با دانمارک، صربستان و البته اسلوونی مصاف بده. خب با هم دیدیم که انگلیس چجوری به یورو 24 رسید. شما حتما نظرتون رو به ما بگین که فکر می‌کنید که انگلیس چه سرنوشتی توی این رقابت‌ها داره و در واقع تا کجا میتونه پیش بره. الان می‌خوایم راجع به گرت ساوتگیت مربی انگلیس صحبت کنیم و ببینیم اون چه اندیشه‌ای واسه انگلیس داره و چی در انتظارشه. گرت ساوتگیت تا آخر همین یورو با انگلیس قرارداد داره. بیشتر از 7 ساله که سرمربی تیم ملی انگلیس، بعد از دیدیه دشان با سابقه ترین سرمربی توی یک تیم توی این تورنمنت یورو قابل مقایسه اصلا نیست، چون اصلا ساوتگیت با انگلیس دستاوردی نداشته غیر از یه چهارمی جام جهانی 2018 و نایب قهرمانی یورو. فرصت زیاد داشته ولی دستاورد نداشته. اگه این دوره هم خراب کنه مطمئناً پایان همکاریشو می‌بینیم با تیم ملی انگلیس و حالا اتحادیه خودش هم برنامه‌ای داره که یک جانشین مناسبی بیاره برای ساوتگیت. اگر به نظر میرسه نیست واقعا، یعنی چه از لحاظ شخصیت چه فنی بالاخره کم تیمی دستش نیست. به نظرم سرمربی که بیشترین فشار روشه برای اینکه موفق بشه و به نظر این فشار در واقع بازیکن‌ها بزرگترن از مربی و این باعث میشه که فشار بیشتر شه. انگلیس طی تاریخ همیشه یه هایپی بوده روی بازیکناش که یه خورده اونا رو بیش از ارزشی که دارن بزرگشون میکنن، ولی این نسل فوتبال انگلیس همشون واقعا با کیفیتن و اگر نتونن موفق بشن توی سطح ملی، شما همه پستاشون رو ببینید از دروازه تا نوک حمله تو همشون بازیکن خوب دارن، نقطه ضعف اونچنانی ندارن. اگر هم نتیجه نگیرن مقصرش طبیعتاً ساوتگیت، اما خودش انگیزه داره علاوه بر اینکه میخواد خودش رو ثابت کنه تا حالا در آینده توی سطح باشگاه مربیگری کنه، میخواد اون اشتباهش توی یورو 96 که توی آلمان توی انگلیس برگزار شده بود رو جبران کنه.
تو بازی آلمان و انگلیس اون نیمه نهایی یورو 96 پنالتی خراب کرد، باعث حذف انگلیس شد و آلمان به قهرمانی رسید. این همین بار تنها پنالتی باعث شد که حذف شد، یعنی همین تنها پنالتی که ساوثگیت خراب کرد باعث شد که نقش مهمی داشت دیگه توی حذف انگلیس و الان میخواد ورق رو برگردونه، میخواد انگلیس رو توی آلمان قهرمان کنه، انتقام خودش رو بگیره، انگیزه هاش زیاد. مرسی علیرضا. خب الان وقتشه که با هم دیگه بریم یه آیتم ببینیم از اینکه انگلیس که تا به حال قهرمان قطار یورو نشده توی گذشته توی ادوار مختلف چه نتیجه گرفته. بریم آیتم رو ببینیم برمیگردیم. انگلیس داخل یورو تیم پر افتخاری نیست. اونا در حالی برای 11مین بار تو جام ملت‌های اروپا شرکت میکنن که تا حالا دستشون به جام قهرمانی نرسیده، اما توی این دوره پر امیدتر از همیشه هستن. انگلیس که بهترین عملکردش توی یورو همین دوره گذشته و نایب قهرمانی با باخت به ایتالیا توی ضربات پنالتی بود، 12مین تیم پر افتخار جام ملت‌های اروپا است. فقط یک نایب قهرمانی و 2 عنوان سومی تو کارنامه سه شیرها دیده میشه و این برای کشوری که ادعای زیادی توی فوتبال داره اصلاً آمار مثبتی نیست. رکوردها و آمار انگلیس توی یورو نشون میده تیم بدشانسی هم هستن. اونا بیش از هر تیمی توی ضربات پنالتی توی مسابقات شکست خوردن و از طرفی بیشترین تعداد حذف بدون شکست خوردن توی تورنمنت رو دارن. اونا توی 3 تورنمنت 1996، 2012 و 2020 بدون اینکه باختی تجربه کنن حذف شدن. البته سریع‌ترین گل تاریخ فینال‌های یورو متعلق به یه انگلیسیه. لوک شاو توی همین یورو گذشته دقیقه 2 به ایتالیا گل زد، اما اونا به قدری خوششانس نبودن تا با این گل قهرمان بشن. انگلیس توی تاریخ یورو یه آقای گل هم داره. توی یورو 1996 که میزبانش بودن و سوم شدن، آلن شیرر با زدن 6 گل بهترین گلزن جام لقب گرفت. خب رسیدیم به بخش آخر برنامه تیم ملی انگلیس در یورو 24. الان می‌خوایم که یه پیش‌بینی از علی نجاتی بگیریم راجع به این رقابت‌ها، ببینیم که راجع به عملکرد انگلیس توی یورو چی فکر کنه. علیرضا فکر می‌کنی که حالا انگلیس تا کجا میتونه پیش بره؟ قطعاً شانس قهرمانی هست. من اول از همه بگم که فکر میکنم انگلیس شانس اول قهرمانی، یعنی از فرانسه هم انگلیس رو بالاتر می‌دونی. خب الان به اینم میرسیم. توی مرحله گروهی انگلیس با اسلوونی، دانمارک و صربستان هم گروهه. کار سختی نداره برای صدرنشینی. تیم اول میره بالا، احتمالاً میخوره به تیم سوم یکی از گروه‌های DEF، احتمالاً یا ترکیه، جمهوری چک، رومانی، اتریش، یکی از این تیم‌ها حریف انگلیس میشن. اونا هم خیلی نمیتونن اذیت کنن انگلیس. توی 1/4 به احتمالاً ممکنه یا اسپانیا، ایتالیا، کرواسی، سوئیس به یکی از این تیم‌ها بخوره، تیمی که دوم شدن از اون سمت، که به نظرم باز انگلیس دست بالاتر رو داره. ایتالیا هم که رفت و برگشت زده بود توی مقدماتی. توی نیمه نهایی اگه فرانسه توی گروهش اول بشه، حریفاش هم رد کنه، ممکنه یه بازی بزرگ ببینیم. انگلیس و فرانسه توی نیمه نهایی به نظرم حساس‌ترین و مهمترین بازی جام هم هست. برای هر دو تا تیم هم میتونه سخت‌ترین بازی جام باشه. اگر انگلیس این بازی رو رد کنه و به فینال برسه، احتمالاً به برنده آلمان و پرتغال میخوره. اگر اون دوتا هم طبق حالا پیش‌بینی‌هایی که روی کاغذ انجام میشه بیان نیمه نهایی. و به نظرم کار انگلیس توی نیمه نهایی سخت‌تر از فیناله. اگر بتونن نیمه نهایی رد کنن، شانس اول قهرمانیه. با توجه به مهره‌هایی که دارن، به نظرم انگلیس میتونه که مدعی اصلی قهرمانی شه. یعنی یه جوری فینال این جام میشه جایی که انگلیس و فرانسه رو هم قرار میگیرن دیگه. آره، ولی تو مرحله نیمه نهایی. تو نیمه نهایی. بعد اگر فرانسه حالا طبق انتظار نتیجه نگیره، میره اون سمت جدول. آره دیگه، مسیرشون عوض میشه، نمیشه. یعنی ممکنه که توی فینال همه این فرضیات ما روی اینی که فرانسه توی گروهش اول شه، انگلیس اول شه، همه مدعیایی که آلمان اول شه، پرتغال اول شه، موقع این جدولی که ما ازش صحبت میکنیم شکل میگیره. مرسی علیرضا، مرسی از شما که همچنان با ما همراه هستین. یادتون نره که کانال طرفدار پلاس رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. به پایان قسمت برنامه انگلیس در یورو 24 رسیدیم. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.